سلام. بریم سراغ تمرینات جدید. روز 22 درست مقابل چشمانت. این دنیا بعد از این همه علم و دانش هنوز هم معجزه است، خارق‌العاده، مرموز و فراتر از تصور انسان است. توماس کارلایل 1795 تا 1881 تاریخ نگار و نویسنده. 7 سال پیش وقتی من راز و قدرت جادویی شوک‌گذاری را کشف کردم، یک لیست از تمام خواسته هایم تهیه کردم. یک لیست طولانی شد. در آن موقع به نظر می رسید که امکان ندارد هیچ کدام از خواسته هایم به حقیقت برسد. با این حال 10 خواسته برترم را روی تکه کاغذی نوشتم و با خودم به همه جا بردم. هر زمان که فرصتی پیدا می کردم به آن نگاهی می انداختم و از روی آن می خواندم و برای هر کدام از خواسته هایم تا جایی که می توانستم خدا را شکر می کردم. انگار که به آن رسیدم. اولین خواستم که بیشتر از موارد دیگر می خواستم، همیشه در ذهنم به آن فکر می کردم و چندین بار در روز بابت آن کلمه جادویی شکرگزاری را می گفتم و احساس می کردم که به آن خواسته رسیدم. یکی پس از دیگری همه خواسته هایی که در لیست بود به صورت جادویی مقابل چشمانم ظاهر می شدن. به هر کدام از خواسته هایم که می رسیدم آنها را از لیستی که داشتم خط می زدم و هر وقت که خواسته جدیدی داشتم آن را به لیست اضافه می کردم. یکی از خواسته های من از آن لیست طولانی سفر به بورا بورا در نزدیکی تاهیتی بود. بعد از سفر به بورا بورا، همون مکانی که دقیقاً در لیستم نوشته بودم، یک اتفاق زیبای دیگری برایم افتاد. در مسیر برگشت به خانه‌ام، هواپیما در بین راه در جزیره تاهیتی توقف کرد تا مسافرانش را پیاده کنم. هواپیما خالی شده بود، اما بعد از مدتی پر از بومیان تاهیتی شد و اطراف من را چهره‌های خندان و شاد و صدای خندیدن مسافران فرا گرفت. همینطور که در طول این پرواز کوتاه از این افراد لذت می‌بردم، دلیل این لذت و شادی برایم مشخص شد. آنها بسیار عالی و خوب بودند. در حقیقت بومیان تاهیتی به خاطر زنده ماندن سوار هواپیما شدند و کنار همدیگر بودن را شکرگزار بودند. آنها حتی برای جایی که می‌خواستند بروند هم قدردان بودند. آنها برای هر چیزی در زندگیشان شکرگزار بودند. من می‌توانستم با آنها در هواپیما بمانم و به جاهای دیگری نیز سفر کنم. گذراندن زمان با آنها حس خوبی داشت. بعد ناگهان یادم اومد که من به خواسته آخرم هم رسیدم. بورا بورا آخرین خواسته از لیست طولانی من بود و دلیل اینکه من در این هواپیما بودم همین بود و درست این خواسته مقابل چشمانم بود. من این داستان را به عنوان یک منبع الهام برای شما بازگو کردم، چون اهمیتی ندارد خواسته شما چقدر بزرگ باشد. با شکرگزاری آن خواسته را به دست می آورید. علاوه بر این، شکرگزاری شادی و اشتیاق را به زندگی شما وارد می کند، احساسی که هرگز قبلا تجربه نکرده اید و این واقعا ارزشمند و گرانبهاست. از زمانی که من معجزه شکرگزاری و قانون جذب را در زندگیم شروع کردم تا زمانی که به آخرین خواستم در لیست طولانی رسیدم 4 سال طول کشید. برای اینکه به شما ایده‌ای از رسیدن به همه خواسته هایم در یک بازده زمانی بدهم، باید بگویم وقتی که من لیست خواسته هایم را تهیه کردم، شرکت من مبلغ $2,000,000 بدهی داشت و فقط 2 ماه فرصت داشتم تا کار کنم، شرکت، خانه و هر چیزی که دارم از من گرفته نشود. پولی که من در بانک داشتم مقدارش بسیار کم بود و در لیست خواسته هایم هنوز هم چیزهایی مثل یک خانه بزرگ که مشرف به دریا باشد، مسافرت به مکانهای عجیب و غریب در جهان، پرداخت همه بدهی هایم، توسعه شرکت، بهتر کردن رابطه هایم تا جایی که ممکن است، بالا بردن کیفیت و امکانات زندگی خانواده‌ام، سلامتی 100%، داشتن شادی و انرژی در زندگیم به همراه لیستی از خرید چیزهای مادی خودنمایی می‌کرد. خواسته اولم که به نظر می‌رسید برای اطرافیان هم غیر ممکن است، شادی و خوشحال کردن میلیون‌ها نفر انسان از طریق کارم بود. اولین خواسته که به آن رسیدم شادی و خوشحال کردن میلیون‌ها نفر انسان از طریق کارم بود. به دنبال آن به بقیه خواسته هایم نیز رسیدم و یکی پس از دیگری در جلوی چشمانم ظاهر شدند و من از لیست آنها را خط زدم. بنابراین اکنون نوبت شماست که از قدرت جادویی شکرگزاری برای رسیدن به خواسته هایتان استفاده کنید. در ابتدای روز لیستی از 10 خواسته برترتان
تهیه کنید. هر کدام از این خواسته ها را بخوانید و برای 1 دقیقه تصور کنید که به آن خواسته رسیده اید. به خاطر اینکه به این خواسته رسیده اید، تا جایی که می توانید احساس شکرگزاری کنید. اگر می خواهید که زودتر به خواسته هایتان برسید، به شما توصیه می کنم که لیست خواسته هایتان را هر روز در کیف پولتان همراه خود داشته باشید و هر زمانی که فرصت داشتید لیست را باز کنید و بخوانید و تا جایی که می توانید برای هر مورد موجود در لیست احساس شکرگزاری کنید. هنگامی که خواسته های شما مقابل چشمانتان ظاهر شدند، آنها را از لیست خط بزنید و خواسته دیگری به آن اضافه کنید و اگر هم شبیه من باشید، هر بار که یکی از خواسته هایتان را خط میزنید، چشمان شما از خوشحالی خیس اشک می شود، زیرا چیزی که به نظر غیر ممکن می آمد با جادوی شکرگزاری به حقیقت تبدیل شد. تمرین جادویی شماره 22. درست مقابل چشمانت. 1. مراحل 1 تا 3 تمرین شماره 1 را تکرار کنید. یعنی داشته هایتان را بشمارید، لیستی از 10 موهبت تهیه کنید. توضیح دهید که چرا به خاطر این موهبت ها شکرگزار هستید. مجددا لیست را بخوانید و در آخر هر مورد کلمه متشکرم را 3 بار تکرار کنید. همچنین تا جایی که می توانید به خاطر داشتن این موهبت ها شکرگزاری را احساس کنید. 2. در ابتدای روز لیستی از 10 خواسته برترتان تهیه کنید. 3. هر کدام از خواسته های موجوده در لیست را بخوانید و برای 1 دقیقه تصور کنید که به آن خواسته رسیده اید. سپس تا جایی که می توانید به خاطر آن شکرگزاری کنید. 4. امروز لیست خواسته هایتان را با خود همراه ببرید. حداقل 2 بار در روز لیست را بردارید و بخوانید و تا جایی که می توانید شکرگزاری کنید. 5. امشب قبل از اینکه به رخت خواب بروید، سنگ جادویی را در دست بگیرید و کلمه جادویی متشکرم را به خاطر بهترین اتفاقی که در آن روز برایتان افتاده است تکرار کنید. 23. هوای جادویی که در آن نفس می‌کشید. کاملا شدنی است که به خاطر پیاده روی و هوای سالم صبح اول وقت از خانه بیرون بروید و وقتی که برگشتید انسان دیگری شده باشید. جادویی و افزون شده. ماری الن چیز 1887 تا 1973 معلم و نویسنده. اگر چند سال پیش کسی به من میگفت که بابت هوایی که تنفس میکنی شکرگزار باش، من فکر میکردم که آن شخص دیوانه است. این جمله وی هیچ معنا و مفهومی برایم نداشت. چرا باید هر کسی به خاطر هوایی که نفس میکشد شاکر باشد؟ اما زمانی که با استفاده از قدرت شکرگزاری زندگیم متحول شد، چیزهایی که برایم بی اهمیت بودند به معجزه تبدیل شدند. من خودم را از دغدغه‌های هر روز زندگی رها کردم تا شگفتی‌های جهان را با چشم بازتری ببینم و تصویرهای بزرگتری را مجسم کنم. همانطور که دانشمند بزرگ نیوتن میگوید وقتی به انرژی خورشید نگاه میکنم، زمین درست در فاصله از خورشید قرار گرفته است که برای نور و گرما مناسب است. این اتفاق شانسی نیست. این کلمات باعث می شود که من بیشتر و بیشتر درباره تصویرهای بزرگ بیندیشم. اینکه اطراف ما را اتمسفر احاطه کرده است و فراتر از آن هوا و اکسیژنی وجود ندارد. تصادفی یا اتفاقی نیست. اتفاقی نیست که درختان از خود مدام اکسیژن متصاعد می کنند تا هوای ما را پاک و تمیز بنمایند. این موضوع تصادفی نیست که سیاره ما در جای درست قرار گرفته باشد. اگر در جای دیگری در کهکشان بودیم، به علت اشعه‌های کیهانی ما از بین می رفتیم. هزاران عامل دلیل وجود دارد که زندگی کردن ما در روی زمین امکان پذیر باشد. همه این عوامل آنقدر ظریف و دقیق و مهم هستند که اگر جزء کوچکی از این عوامل تغییر کند، زندگی را بر روی زمین غیر ممکن می سازد. باور این موضوع که همه این اتفاقات تصادفی است مشکل است. به نظر می رسد که این اتفاقات بسیار خارق‌العاده طراحی شدند، در جای مناسب قرار گرفتن و برای ما هماهنگ شدند. وقتی متوجه شوید که همه این عوامل تصادفی نیست و هماهنگی همه عناصر میکروسکوپی اطراف و روی زمین برای حمایت از ماست، احساس خوبی به شما دست میدهد و از خداوند بزرگ شکرگزاری میکنید، چون همه این موارد برای زنده نگه داشتن ما
انجام شده است. هوای جادویی که شما در آن نفس میکشید تصادفی یا رویداد طبیعی نیست. وقتی به عظمت آنچه که برای جهان هستی اتفاق افتاده است تا ما هوا داشته باشیم فکر میکنید و بعد نفس میکشید، این نفس کشیدن هوا را به داخل بدن شما وارد میکند و با این کار شما معنا پیدا میکنید. ما همیشه مداوم نفس میکشیم و اصلا هم به این فکر نمیکنیم که همیشه هوایی برای تنفس ما وجود دارد. هنوز هم اکسیژن یکی از فراوان‌ترین عناصر موجود در بدن ماست و وقتی نفس میکشیم اکسیژن همه سلول‌های بدن ما را تغذیه میکند تا ما زنده بمانیم. یکی از ارزشمندترین موهبت‌های الهی برای ما در زندگی هواست، زیرا بدون هوا ما بیشتر از چند دقیقه هم نمیتوانیم زنده بمانیم. وقتی برای اولین بار از قدرت جادویی شوک‌گذاری استفاده کردم، این قدرت را برای موارد شخصی که میخواستم به کار گرفتم و جواب داد. اما وقتی که از قدرت جادویی شوک‌گذاری برای هدیه‌های واقعی زندگیم استفاده کردم، قدرت واقعی آن را به چشم دیدم. هرچقدر که بیشتر برای طلوع خورشید، درختان، اقیانوس، شبنم‌های روی چمن، زندگیم و افرادی که کنارم بودن شوک‌گذاری می‌کردم، هر چیزی که رویای آن را در سرم داشتم بیشتر به سمتم می آمد و حالا می فهمم روز که دلیل آن اتفاقات نتایج عالی. وقتی شما همیشه قبل از خوردن به خاطر حضور هدیه‌های ارزشمند زندگی و طبیعت مثل هوای جادویی که نفس می‌کشیدم هم شوک‌گذاری می‌کنید. قبل از باز کردن کتاب، قبل از شروع کردن طراحی، نقاشی، شنا، هر کسی که به مرحله بازی شوک‌گذاری برسد قبل از اینکه قلمم را در جوهر فرو ببرم هم بیشتری را دریافت خواهد کرد. امروز درباره هوای ارزشمندی که نفس می‌کشید اندکی تأمل کنید. 5 نفس همه ما دوست داریم نتایج کارهایمان خوب از آب در بیاید. گیلبرت کیت چسترتون قبل از شروع کاری از معجزه شوک‌گذاری برای تضمین در نتایج زمانهای مختلف استفاده 5 بار نفس عمیق بکشید و برای هر نفسی که می‌کشید بگویید خداوندا به خاطر هوای جادویی که نفس میکشم متشکرم و برای این هدیه ارزشمند از صمیم قلب شکرگزاری کنید. اگر بتوانید این تمرین جادویی را در فضای بیرون انجام دهید و هوای تازه را درک کنید خیلی بهتر است. اما اگر برای شما انجام این کار مقدور نبود آن را در فضای خانه انجام دهید. می توانید وقتی که در حال نفس کشیدن هستید چشمانتان را ببندید یا اینکه با چشمان باز این کار را انجام دهید. می توانید این تمرین را هنگام پیاده روی، ایستادن در صف، خرید یا هر جای دیگری که می شود این کار را انجام دهید. نکته مهم این است که نفس عمیق بکشید و کاملا هوایی که وارد بدنتان می شود و بیرون می آید را احساس کنید. مثل همیشه نفس بکشید، چون این تمرین جادویی درباره نفس کشیدن نیست، احساس شوک‌گذاری بابت نفس کشیدن در هواست. اگر نفس عمیق‌تری کشیدن به شما کمک می‌کند که بیشتر احساس شوک‌گذاری کنید، حتما این کار را انجام دهید. اگر بلند گفتن کلمه جادویی متشکرم یا ذهنیت آن به شما کمک می‌کند، هنگام ورود و خروج نفس آن را بگویید. اگر بخواهید بعداً می توانید این تمرین را به صورت دیگری انجام دهید. به این صورت که تصور کنید شوک‌گذاری را نفس می کشید و با هر نفسی که می کشید وجودتان را با این احساس پر می کنید. در آموزه‌های قدیمی گفته شده است که وقتی شخصی به بالاترین مرحله عمیق شوک‌گذاری برسد و به خاطر هوایی هم که نفس می کشد شوک‌گذاری کند، شوک‌گذاری او به قدرت جدیدی می‌رسد و او به یک کیمیاگر واقعی تبدیل خواهد شد که می‌تواند بدون دردسر هر چیزی در زندگیش را به طلا تبدیل کند. تمرین شماره 23. هوای جادویی که نفس می‌کشید. 1. مراحل 1 تا 3 تمرین شماره 1 را تکرار کنید. یعنی داشته‌هایتان را بشمارید. لیستی از 10 موهبت تهیه کنید. توضیح دهید که چرا به خاطر این موهبت‌ها شوک‌گذار هستید. مجددا لیست را بخوانید و در آخر هر مورد کلمه متشکرم را 3 بار تکرار کنید. همچنین تا جایی که می‌توانید به خاطر داشتن این موهبت‌ها شوک‌گذاری را
احساس کنید. 2. امروز 5 مرتبه درباره هوای ارزشمندی که تنفس می‌کنید فکر کنید. 5 نفس عمیق بکشید و هوایی که وارد بدنتان می‌شود را حس کنید و با بیرون دادن نفس خود احساس شادی کنید. 3. بعد از اینکه 5 نفس عمیق کشیدید بگویید به خاطر هوای جادویی که نفس می‌کشم متشکرم. تا جایی که می‌توانید برای هوایی که نفس می‌کشید شکرگزاری کنید. 4. امشب قبل از اینکه به رخت خواب بروید سنگ جادویی را در دست بگیرید و کلمه جادویی متشکرم را به خاطر بهترین اتفاقی که در آن روز برایتان افتاده است تکرار کنید. روز 24. عصای جادویی. تا به حال شده است که آرزو کنید عصای جادویی داشتید تا می توانستید آن را برای کمک به عزیزانتان تکان دهید. خب، تمرین جادویی امروز به شما نشان می‌دهد که چگونه برای کمک به دیگران از عصای جادویی واقعی زندگی استفاده کنید. وقتی شما با اشتیاق خواهان کمک به شخصی هستید، شما یک قدرت بی‌اندازه دارید. وقتی با شکرگزاری به این قدرت جهت می‌دهید، واقعاً یک عصای جادویی دارید که می‌توانید با آن به افرادی که برایتان مهم هستند کمک کنید. انرژی به سمتی حرکت می کند که توجه و انگیزه شما به آن معطوف باشد. بنابراین وقتی انرژی شکرگزاری را به طرف شخصی میفرستید که نیاز به کمک دارد، انرژی به او میرسد. شکرگزاری یک نیروی نامرئی اما قدرتمند است و وقتی با انرژی شما ترکیب شود درست مثل داشتن عصای جادویی است. افرادی که منتظر داشتن عصای جادویی این حقیقت را که خودشان عصای جادویی را نمی‌بینند. توماس لئوناردو 1955 تا 2003 مربی رشد شخصی. اگر اعضای خانواده، دوست یا هر کس دیگه‌ای که کنار شماست مشکل جسمی دارد، در وضعیت اقتصادیش بد است، از کارش ناراضی است، استرس دارد، از رابطه گذشته رنج میبرد، اعتماد به نفسش را از دست داده است، با مشکلات روحی و روانی دست به گریبان است یا اینکه از زندگی ناراضی است، شما می توانید با نیروی نامرئی شکرگزاری به آنها کمک کنید تا سلامتی، ثروت و خوشحالیشان را به دست آورند. برای تکان دادن عصای جادویی به منظور سلامت شخصی تصور کنید که سلامتی وی کاملا برگشته است و کلمه جادویی متشکرم را بگویید. این کار را از صمیم قلب و با همه وجود انجام دهید، انگار که به شما خبر دادند که او در سلامت کامل است. مثلا تصور کنید که شخصی با شما تماس گرفته و این خبر را داده یا اینکه خود آن شخص به شما رو در رو گفته است تا عکس‌العملتان را ببیند. اگر احساس شکرگزاری شما دقیقاً مثل زمانی باشد که خبر سلامتیش را شنیده اید، مطمئن باشید احساس شکرگزاری شما تا جایی که میتواند قدرتمند عمل می کند. برای تکان دادن عصای جادویی به منظور کمک به شخصی که به لحاظ مالی مشکل دارد، مشابه همین تمرین بالا را انجام دهید و تا جایی که می توانید احساس شکرگزاری کنید، انگار که همین حالا نیاز مالیش برطرف شده است. تصور کنید که پول و ثروت وی کاملا برگشته است، همه چیز درست شده است و سپس کلمه جادویی متشکرم را بگویید، زیرا این خبر فوق‌العاده را شنیده اید. اگر فردی را که میشناسید در شرایط بدی به سر میبرد اما شما واقعا نمیدانید چه کاری از دست شما برمیآید، یا اینکه اگر او در چند مسئله مشکل دارد، مشابه همین تمرین را انجام دهید و با گفتن کلمه متشکرم به خاطر خوشحالی، سلامتی یا پول و دارایی‌اش شکرگزاری کنید. امروز 3 نفر از افرادی که در زندگی به آنها اهمیت می دهید و در حال حاضر مشکل جسمی، مالی، روحی یا هر سه را با هم دارن انتخاب کنید. اگر از این افراد عکسی دارید، وقتی این تمرین را انجام می دهید عکس را مقابل خودتان بگذارید. عکس اولین شخص را بردارید و آن را در دستتان بگیرید. چشمانتان را ببندید و برای 1 دقیقه تصور کنید که به شما خبر دادند که او به هر چیزی که احتیاج داشته رسیده است. حتی راحت‌تر است که تصور کنید خودتان این خبر را شنیده اید، نه اینکه کسی به شما گفته باشد. به عنوان مثال، فرد بیمار سلامتیش را به دست می آورد یا فرد افسرده‌ای خوشحال می شود و یا اینکه کسی که مشکل مالی داشته است در حال حاضر پولی به دست آورده. اگر خودتان را هم در این تصویرسازی دخیل کنید، احساس هیجان و خوشحالی بیشتری می کنید. چشمانتان را باز کنید و با عکسی که هنوز در دستانتان است
کلمه جادویی متشکرم را 3 مرتبه و آرام به خاطر سلامتی، وضع مالی، شادی و هر چیزی که آنها نیاز دارند بگویید. متشکرم، متشکرم، متشکرم به خاطر سلامتی، ثروت، شادی و نام شخص. وقتی این تمرین را برای یک نفر انجام دادید، به سراغ فرد دیگری بروید و 2 مرحله بالا را تا پایان فرستادن سلامتی، ثروت و شادی هر 3 نفر انجام دهید. همچنین می توانید این تمرین را وقتی که در خیابان قدم می زنید یا وقتی کارهایتان را انجام می دهید و یا اینکه شخصی را می بینید که از مشکل جسمی، روحی و مالی رنج می برد تصور کنید که شما عصای جادویی دارید و در ذهنتان با شکرگزاری برای مال، سلامتی و خوشحالی این فرد این عصا را تکان دهید و نیروی واقعی انرژی را به حرکت در بیاورید. استفاده از شکرگزاری برای کمک به اشخاص دیگر به خاطر سلامتی، مال و شادی بزرگترین کاری است که می توانید انجام دهید و نکته جادویی در این باره این است که هر چیزی را که با اشتیاق برای دیگران بخواهید آن را به زندگی خودتان هم وارد می کنید. تمرین جادویی شماره 24. عصای جادویی 1. مراحل 1 تا 3 تمرین شماره 1 را تکرار کنید، یعنی داشته‌هایتان را بشمارید. لیستی از 10 موهبت تهیه کنید. توضیح دهید که چرا به خاطر این موهبت‌ها شکرگزار هستید. مجددا لیست را بخوانید و در آخر هر مورد کلمه متشکرم را 3 بار تکرار کنید. همچنین تا جایی که می‌توانید به خاطر داشتن این موهبت‌ها شکرگزاری را احساس کنید. 2. 3 نفر از افرادی که به آنها اهمیت می دهید و دوست دارید به آنها به خاطر مشکل سلامتی، ثروت و شادی یا هر 3 کمک کنید را انتخاب نمایید. 3. اگر از این افراد عکسی دارید، عکس آنها را هنگام تمرین عصای جادویی مقابل خودتان بگذارید. 4. عکس یکی از این افراد را بردارید، آن را در دستتان بگیرید، چشمانتان را ببندید و برای 1 دقیقه تصور کنید که سلامتی، مال و خوشحالی آن شخص کاملا برگشته و به شما خبر دادند. 5. چشمانتان را باز کنید، با عکسی که در دست دارید آرام کلمه جادویی را بگویید. متشکرم، متشکرم، متشکرم به خاطر سلامتی، مال یا خوشحالی. چند تا نقطه. نام شخص. چند تا نقطه. 6. وقتی این تمرین را با 1 شخص تمام شد و انجام دادید، به سراغ شخص بعدی بروید و این 2 مرحله را تا پایان انجام دهید تا تمرین عصای جادویی را برای هر 3 نفر تمام کنید. 7. امشب قبل از اینکه به رخت خواب بروید، سنگ جادویی را در دست بگیرید و کلمه جادویی متشکرم را به خاطر بهترین اتفاقی که در آن روز برایتان افتاده است تکرار کنید. در نهایت ازتون سپاسگزارم که به این ویدیو توجه کردید، مطالب این کتاب رو گوش دادید، به آگاهی‌های هممون اضافه شد. ازتون میخوام اگر که این تمرینات انجام دادید حتما توی کامنت ها نتایج رو برامون بنویسین. ممنون. ازتون یه درخواست دارم، اگه از ویدیو خوشتون اومد لایکش بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید و اون علامت زنگوله رو بزنید تا در اسرع وقت از جدیدترین کتابام مطلع بشین. خدا نگهدار.